چطور بچه‌ها؟ من یه توییت زده بودم 2 ماه پیش، ویدیوشو الان دارم درست میکنم که نوشته بودم اگه حال دارید یه چند تا کاتگوری باحال میگید به مخصوصا از اونایی که میگید چرا هیچکی روش دست نمیذاره. شاید تاپ 10 و اینا درست کنم، چیزایی که فعلا درست کردم مکانیکای بد یا خوب توی ویدیو گیم، کامبت دیزاین که مثلا گفتم چقدر تریگی وپن اینا دوست دارم، مثلا تاپ 10 تخم اسب تو ویدیو گیم‌ها. و همین الان اتفاقا از شما هم میخوام اگه این ویدیو رو دارید میبینید توی کامنت ها کاتگوری‌های مد نظرتون رو بگید که احتمالاً براش ویدیو درست کنم. شاید حتی بعضی موقع 5 تا گزینه هم نشه، مثلا همین ویدیو احتمالاً 5 تا نشه یا اون چیزشو یه مقدار عوض کنم که بتونم به 5 تا برسونم. ولی اینجوری بودم که بذار از بچه‌ای که اون موقع کمک کردن یه شالته‌اتی بهشون داشته باشم. مثلا ام جی گفته بود تاپ 10 بیابون‌های توی گیم، مثلا جوابه که من گفتم آقا اوکیه، میتونه بهترین مپ، آن اینتنشنال فان، به یاد موندنی ترین آیتم، اکیپمنت، وپن، تاپ 5 گیم هایی که بابای ایرانی دوست دارن، ام پی سی سیستم، مارکتینگ، آرکیتکچر، بهترین سیستم آشپزی، بنزین زدن، یا شاید بدترین، فرق نمیکنه، بهترین بدترین فرق نمیکنه، چیزایی که ریزه ولی قابل توجهه، چیزایی که به نظر میاد بهشون اهمیت نمیدیم ولی شاید همیشه باهاشون درگیریم. بهترین پارکور، کرافتینگ تیبل، ابیس اینطوری بود که هند هولدینگ و موضوع این ویدیوه. بدترین البته این ویدیوه و هند هولدینگ یکم تغییرش دادم ولی حالا بهتون میگم. و اوناری که اینطوری بود که بهترین چیدمان استات، فونت های استفاده شده، کمبوهای مورد علاقه، بهترین اده بازی موبایل که من سعی می‌کنم همه اینا رو واسهشون ویدیو درست کنم. حالا تمشون که نه ولی خب این سعیو میکنم. خب اوکی، برگشتم گفتم هند هولدینگ نیست دیگه، یکم فرق میکنه. کجا فرق میکنه؟ جاییه که گیم عملا شما رو یه بابون تصور میکنه، یک احمق، یک گوساله. خیلی حالا دارم یه ذره سنگین چیز میکنم ولی فقط هند هولدینگ نیست، چون یه موقعی هند هولدینگ طرف نیازه یه اسپرزردی بزنه، یه کارایی بکنه، یه موقعی هست یه حرکتایی میزنن که اصلا توی نریتیو خودش اون شکلیه و تو اینجوری که وات تو نریتیو هم میخوای به من بگی من باید کدوم سمتی برم، چیکار کنم یا چه حسی بگیرم، چرا خود نمیتونی همچین حرکتی درست بزنی؟ و 5 از این چیزا رو من مثال میزنم. یا میتونه کل اون کانسپت به تنهایی باشه، مثلا همین اسپرزرد که دیگه از اول گفتم، یا میتونه یه گیم به خصوصی باشه. ببین دیگه چقدر بده که اون گیم رو به تنهایی گذاشتم. چون اگه بخوام مثلا رزیدنت ایول 4 رو بگم برای اسپرزرد، خب رزیدنت ایول 4 که گیم خوبی هست، فوق العاده است ریمیکش، ولی اصلی هم همون مشکل داره و تو اصلی اسپرزرد نیست، صرفا اون نور طلایی که دور همه چی میزنه. ولی در رابطه با بحث اون یلو پینت و اینکه کجا بده کجا خوبه، بذار حالا یه سری بحثا رو بعدا میکنیم، یک سری چیزا رو اشاره میکنم ولی بریم سراغ اون چیزا. احتمالاً که دیگه سورپرایز نیست ولی همون اول بذارید بهتون بگم که هورایزن فوربیدن وست افتضاحه. یعنی بذارید اول اینو بگم، من می‌خواستم یه رتبه بندی بذارم، مثلا اوکی 5 حالا باز قابل تحمل تره، یک دیگه افتضاحه. و داشتم فکر می‌کردم اینجوری بودم که بابت هر کدوم اینا یه توجیهایی میشه داشت، یه بحث‌هایی میشه کرد، پس رتبه بندی خاصی نداره. اینا کلا تو مخ میتونن باشن، چه توی اون گیم به خصوص، چه کلا یک سری جاها، یعنی باید ببینید چطوری ازش استفاده می‌کنید و رتبه بندی خاصی نداره. اینو بگم. بذارید با پنجمی شروع کنم. خیلی خوبه که بازی‌های من نمیدونم بازی‌های قدیمی حالا باز قابل بحثن. اون موقع میدونید گیمرها هنوز مانکی بودن، به اون تکامل نرسیده بودن و از اونجا که محیط‌ها خیلی بزرگ بودن احتمالاً باید اون کامرا پنو براشون میذاشتی که نشون بدی دقیقاً کجا برن. واسم خیلی جالب کنه گیم قدیمی، چون من باشون اوکی ام و هنوز تجربهشون میکنم. یعنی گیم جدیدی که میرم سراغش یه گیم قدیمیه بعضی موقع، نه اینکه مثلا یه گیم قدیمی قبلا رفتم الان صرفا دارم دوباره میرم که این تقریبا دیگه نیست. ولی بعضی موقع تو گیم جدید هنوزم میشه دید که تو گیم جدید اینو میبینم دیگه میخوام خودمو خفه کنم. اینجام چه یک سری چیزا کانسپتش درسته، هدفش درسته، چه زمان پلی استیشن 2 بوده چه الان بوده باید هنوزم انجام بده. که مثلا بگی آقا من توی پلیر رو نمیخوام هول بدم به سمت خاصی، تو رو نمیخوام کمک کنم، میخوام به تو نشون بدم اون دنیای من چطوری فانکشن میکنه. و بحث این نیستش که بهت بگه چی کار کن، بحث اینه که بهت بگن چی کار نمیتونی بکنی، چقدر این دنیا محدوده و چقدر خب یه سری جا توی این قضیه خلاقیت ندارم و اینو بد انجام میدن. من یه سری حرفای کلیدی این شکلی کنار هم میذارم، این حرفا رو بعدا ازشون استفاده میکنم. شاید تو همین ویدیو راجع به موضوع مهمتری صحبت کنم، شاید همونجا تکرار کنم، نمیدونم، شاید تو یه ویدیو
دیگه. هر چیه این حرفا رو مد نظر داشته باشید. میگم چون من از اوناییم که میگم اسپریزر همیشه بد نیست. خیلی مهمه کجا استفاده میشه، چطوری استفاده میشه، چقدر خلاقیت توش هست و اصلا میدونید هدف چیه، میخواد چیکار کنه، چی رو میخواد اچیو کنه. خلاصه که آره به عنوان گزینه پنجم یکی از چیزایی که من همیشه تو مخم بوده و دوست داشتم راجعش صحبت کنم اون کامera پناس، مخصوصا وقتی تو گیم‌های جدید میبینم و اینجوری هم که تو منو گذاشتی تو یه اتاقی که اتفاقا اوکی خیلی خوشگلرش آوردی، اصلا شاید داری شواف میکنی، بگی واه دیزاین منو نگاه، محیط منو نگاه، مثل که حالا دوربینو یه حد دستم گرفتم مثلا که در رد شدم، یا شاید از اون کاسه داری به عنوان لودینگ استفاده میکنی. آره فاکی کیر، چرا داری در رو بهم نشون میدی که برو از اون در رد شو، بعد در بعدی رو بهم نشونی، بعد در بعدی رو نشون میدی، بعد بهم که تموم شد یهو من نگاه میکنم اینجوری که you did it، مرسی که $60 پول دادی، آفرین، you are a smart boy, good boy، آفرین که گیم ما رو تمام کرد. like let me fucking میدونید بعضی جاها خیلی احمقانه است این کانال پنج. همیشه اینو شنیدیم که یه استوری خوب نشون میده به جای اینکه تعریف کنه، نشون میده به جای اینکه به تو بگه چیکار کن چیکار نکن. یکی از چیزایی که من بدم میاد توی نریتیو چیزهاست، مخصوصا به عنوان کسی که داستانها رو معمولا بیشتر بهشون اهمیت میده، جاییه که یه سری NPC ها، یه سری کاراکترها، یا خود کاراکترم یهو منو هول میده به سمت اینکه یه حس خاصی رو داشته باشم و این یه دقت و ظرافت خاصی میخواد. یعنی یک سری جا به نظر من خیلی خوب اجرا میشه، یک سری جا خیلی بد. یه چیزی هست به اسم ایموشنال اینتلیجنس. من نمیدونم چرا تو هر چیزی که مربوط به اینتلیجنسه اون سطح مخاطبتو ته میاری پایین یک سری جاها. یعنی داستان اینطوری که میره جلو، خب تو به جای اینکه خودت تصمیم بگیری چه حسی داشته باشی، یه سری NPC، یه سری اوگابو، یه سری یوردل اون پشتن که دارن چی خورا و اون تصوری از مخاطب معمولا، یعنی در بهترین حالتی که میخواد کاراکتر تو از اون شخصیتش بیرون نکشه یا مین کاراکتر رو خراب نکنه، یک سری کاراکتر میذاره که انگار دارن مخاطب رو مثلا ریپرزنت میکنن. تو این فقط واسه ویدیو گیم هم نیست و یهو یه جوی میدن یا یه حسی میگیرن که اینش که وای الان منم جزو همونا. و حالا جایی قضیه بد میشه که اون داستان خوب نمیتونه به تو منتقل کنه چه حسی باید داشته باشی، میاد اینتر مونولوگ میذاره، میاد مونولوگ میذاره تو ذهنت، کاراکتر اینجا که الان من I have to supposed to be sad، اینجا اف بزن تا احترام بذاری و مثلا هیچ انیمیشنی هم نیست، مثلا تو اون اف رو بزنی مثلا هیچ احترامی هم نمیذاره، صرفا میفهمی که متوجه میشی که اون لحظه باید رسپکت احترامت بذاری، یه موقع نخندی اونجا، یه موقع یه حس دیگه نداشته باشی که شاید یونیک باشه، شاید لذت ببری، شاید خودت بفهمی ها. و تازه این بد مخصوصا جاییه که اصلا ربطی به ویدیو گیم نداره، یعنی اینجوری نیستش که یعنی استوری تیلینگ دیگه، من نمیدونم مکانیک خاصی نیست، من نباید دکمه های خاصی رو بزنم، نباید کار خاصی بکنم که مثلا بگم ممکن نیست متوجه بشم. تو کاتسین رو استارت زدی یا منو توی اون شرایط قرار دادی و با اون داستان من راهی شدم و الان میدونم که چه حسی داشته باشم و تو یهو اینطوری که منو فورس کنی که این حسو داشته باش. میگم به خاطر این گفتم جلوتر ظرافت میخواد. یک سری جاها دیدم که چقدر خوب مثلا اون قضیه رو در بیارن که تو الان بهتره به این سمت یه همچین حسی داشته باشی، مثلا تو رو هول نمیده به یه سمتی، ولی یک سری جا دیگه خیلی حال به هم زنه. یک سری چیزا میگم هنوزم بده ها، ولی بعضن یهو میبینی یارو اینقدر خوب اجرا میکنی یا حالا شانسی درست در اومده که میگی اوکی. ولی این هم یکی از اون چیزاییه که من اذیت میکنه. مثلا شاید تو حتی بگی حس خاصی نیست، مثلا من کال آف دیوتی که بازی میکردم آقا شاید من ترسیدم، خب من نمیخوام توی اون آدرنالین راشه و شاید من ترسیدم که کاراکترم وایساده و داره با ترس جلو میره، دارم توی اون نقشه فرو میرم. اوکی RPG نیست ولی هنوزم میتونم یه حس خاصی رو بگیرم. درجا کاراکتر داره میزنه بدو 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 برو مثلا چه بدونم استاپ سولجر گو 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 گو. مثلا الان این یکی از اون مثالاست که این شکل اثرا اون جوری که تو رو هول میده به اون حس مشخصه واسه من دلچسب نیست. یهو میبینی توی یکی از کال آف دیوتی بهم میچسبه، اینطوری بودم که آره اینجا منطقیه، اینجا توی این یه دونه میشنه به خصوص اوکی، یه سری میشنه دیگه من نمیدونم. و اصلا مهم نیستش که تو هدف چیه، ترسیدی میخوای از اتمسفر اون یه تیکه‌ای که احتمالاً چند صد هزار دلاری خرج همون یه تیکه شده لذت ببری، نه تو یکی باید تو گوش داد بزنه و بهت بگه که چیکار کن، چه حسی داشته باش. و اون حالا این یه تیکه می‌خواستم بیشتر سوار روی اون حسه بشم و اینکه چطور بعضی موقع NPC ها یا خود کاراکتر مثلا با اون چیزای مونولوگای توی سرش
دیوونت میکنه، یعنی باشم روانیت میکنه. یه چیزی که اینو نمیدونستم با عنوان آنربل منشن اضافه کنم، مثلا اصلا یه چیز جداگونه در نظر بگیرم، چیکار کنم چیکار نکنم، کوست کامپسه. یعنی تو بازی قدیمی معمولا یه نشونگری بالا سرت بود، این هی میچرخید میگفت دقیقاً کدوم سمت برو، یه ذره میچرخیدی میگی نه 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 اونور برو، اونور باید اونوری بری. یا هنوز آخه تو گیم مدرن هم هست، یعنی تو گیم مدرن تو میری جی پی اس هم مثلا روشن نکنی دقیق بهت میگه از این مسیر برو، یه ما جای دیگه نری، یا جای دیگه رفتی ریدی کنسله. یه موقع هایی منطقیه، مثلا میگه که جی پی اس ماشین روشن کردم خودم زدم پس اوکی میک سنس. ولی یک سری جای این کوست کامپست میگم خودم اونقدر بهش توجه نکردم تو یه سری بازی‌ها، حداقل فعلا با بازی‌های درگیری نبودم که اینو واسم یادآور کنه که چه توی این بازی مدرن چقدر بده و بدتر شده، حالا بهتر شده چجوریه. ولی این کوست کامپس هم تو ذهن خودتون داشته باشید. بریم سراغ گزینه بعدی. یکی از گزینه‌ها من نظر دیزاینیه. یعنی چی؟ اسپر زرد رو تو روی بشکه میذاری، روی دیوار میذاری، بعد میای میگی که اوکی خب این الان اینتراکتیبله، میتونی باش اینتراکت کنی. وقتی اینو میبینی تو دیزاین کاراکترت، تو دیزاین باست و اینجوری که ببین من چی مثال بزنم، یه اژدها دارم، خب اینجاش یه چشم زرد باز دوباره دقیقاً زده بیرون و اونو که میزنی 2000 تا دمیج میخوره، خودشو میزنی 5 تا دمیج میخوره. ویک پوینت های زایه این شکلی که یه سری جاها واقعا نمیدونم بهش چی بگم، یعنی مثلا چجوری تو اومدی دیزاین اون واسه همه چی حول محور این چیدی که بیای بگی من یه حیوانی دارم همه جاش اصلا یه سری رنگایی خیلی خوبی داره که زرد نمیخوره بهش کلن، اصلا زرد حالا به خیلی رنگا نمیخوره و کلا تو چشه که واسه بعضیا تو مخه. تصمیم گرفتم توی این باسی که طراحی کردم یه جاشو کاملا رنگ شاش کنم، یه کیسه شاش از ایکس ری خورده انگار، یعنی کل سلولای اون تو رو داری میبینی. بعد اگه زوم کنی اون تو نمیشه ویک پوینت. من اگه خودم یه دانش آموز ویدیو گیم بدونم، میخوام ویدیو گیم رو استادی کنم، میخوام آدما رو استادی کنم، مثلا هر کاری میخوام بکنم سراغ همچین چیزی نمیرم، آرت بوک همچین چیزی احتمالاً نگیرم، چون اینجوری هم که به خدا اگه من برم سراغ آرت بوک تو ببینم که کل دیزاینر از اول حول محور هم چیز بوده، خب حتما اون باسه رو جوری دیزاین کنی که اصلا داستان مهم نیست داشته باشه، فقط گیم پلی المنت داشته باشه. آقا ببین مانستر هانتر چقدر خوب این کارو میکنه، اصلا نگاه کن تو کرییچر دیزاین میکنه، خب تو از شکلش حدودی میتونی حتی اسپر زرد نپاشی روش، رنگ شاشش نکرده، اینجوریه که آها من میفهمم که اوکی این فلش میزنه، بذار فلش رو خودش امتحان کنم ببینم اصلا این تو محیطی مثلا میره زندگی میکنه که چون رو خودش تاثیر نمیذاره من دهنم سرش کل صف فلشه، یا نه مثلا اینو چه محیطی، اینو باید چیکار کنم، ویک پوینت این چه جوری میتونه باشه. قشنگ البته میگم بستگی داره تو از مخاطب چی بخوای. یه موقعی میگی اوکی من یه ویک پوینت واسه این باسه میذارم، خب و اصلا تجربه گیم من تجربه شوتر نیست، تجربه آر پی جی، تجربه من روی دیالوگی که وسط شارت گیم پلی هم داره، خب پس من نمیخوام گیمر من درگیره مثلا یه سری چیزا بشه و وقتش یه سری جا هدر بده. ما میدونیم که واسه این فایت نیومده تو این گیم، پس سریع اون ویک پوینت رو میذارم جلوش که راحت بزنه رد شه. از اون چیزایی که ظرافت میخواد و به این راحتی نمیشه در آورد. یه چیز همینطوری بگم راجع به هر کدوم از این چیزایی که دارم الان اشاره میکنم، ممکنه من قولش نمیدم، ممکنه بعدن یه ویدیو مجزا این دیتیل تر با یک سری مثال های خیلی بیشتر تو ویدیو گیم های مختلف درست کنم تا بیشتر مورد بررسی قرارشون بدیم یا هر چیزی. اگه الان این کارو نمیکنم به خاطر اون جنبه سرگرمی یا هر چیزیه که دوست دارم راجع به این چیزا یکم هم که شده با هم صحبت کنیم و من فقط نگم شما گوش بدید چون انقدر دارم میگم که دیگه چیزی نمیمونه شما بگید، یعنی شما بتونید 4 تا مثال مختلف بزنید و خودم هم نیاز به تجربه اثرای بیشتری دارم. ولی آره سعی میکنم بعدن روی موضوع سوار شم. اینجور ویدیو رو میخوام سعی کنم توجیه بشه، کوتاه باشه، جمع جور باشه، اون جنبه حالا فانش هر چی بیشتر باشه و این حرف. اوکی میرسیم به چیزی که انقدر تو مخم بود اصلا نمیستم بگم هند هولدینگ چیه. هورایزن فوربیدن ویست. I don't fucking care about this game bro. Like این میوه هستش که دت سینما یه دونه بعد همون رو داشته باشید قشنگ واسه چیزی که آشغاله مزخرف. ببین
وسط فایتی چیکار، اصلا یک لحظه ای نیستش که مونولوگ های توی ذهن ایلوی شات د فاک اپ خفمون بگیره. پازلا هم که تی بدتر و بدتر و بدتر میشه و باکاف. ببین الان این سه تا چیز قبلی که گفتم هر کدومتون میتونه بگی یه کانسپتیه، یه تروپیه، یه چه بدونم لنگویج آف گیمیه که تو اکثر گیم ها میشد دید یا هر روزم میشه دید، ولی این مثلا بعضی جاها اتفاق میفته یا من دیدم اتفاق بیفته. تا حدی که شما فرض کنید باید پچ میدادن اگه نمیدونستید که ایلوی کمتر زر بزنه، ولی هنوزم کمکی نمیکنه به اینکه پازلاشون شکلی یا هنوزم کلی داره زر میزنه. بعد I just can't. بیشتر از این نمیخوام چیز کنم. اسپر زرد رو میخوام بحثش بذارم آخر و چون یه سری چیزا میخوام بگم. اول میخواستم زودتر بشیر کنم ولی یه چیز دیگه میگم این تهشه. گاداوار رگناروک. او مای گاد. یعنی گاداوار رگناروک جوکه. اصلا چه جوری؟ چرا حس میکنم همون قضیه استندالون پروداکته. خب یعنی هر گیمی که میاد خالی استندالون پروداکت باشه یا الان این یه ایمپروومنت. چیه قضیه؟ یعنی مثلا تو 2018 همچین چیزی نداری، یهو تو رگناروک همه دارن منفجر میکنن، از بسیار زر میزنن. یه موقعی هست میخوایم بگیم یه حس خاصی رو میخوای بسازی، اوکی خیلی بد تلاش تو انجام دادی، خب ولی یه موقعی اون تلاش بدت یا خوبت یا هر چیز انقدر یه جور دیگه ای میشه برداشتش کرد که افتضاح میشه. یعنی گاداوار رگناروک یکی از، یعنی میبینید الان من یه سری چیزا رو با همین طوری گفتم آقا کامرا پن بد، ولی هورایزن و گاداوار یعنی اصلا هورایزن هم من میتونستم نگم، یعنی هورایزن هم بگم اوکی کاراکترهای الکی تاکتیو، بازی نکردم که اگه تاکتیو انقدر بد باشه مثلا نمیتونستم حتما بگم کاراکتر تاکتیو یا تاکتیو این شکلی، ولی گاداوار رگناروک خودش یه چیز جداست کاملا. یعنی که باز میشه هنوز هول داد به یک سری سمت ها که اگه هدفشون این بوده ولی خیلی افتضاحه، اصلا خیلی افتضاحه. و جلوتر فکر کنم گفتم تو بهترین حالت گاداوار رگناروک میگه مثلا این حسو می‌خواسته بسازه که اوکی من میخوام تو این حسو داشته باشی که بقیه NPC ها یه NPC نیستن، اونا هم میبینن داره توی اون دنیا چه اتفاقی میفته و میخوان کمکت کنن، ولی خب اصلا درست اینو در نیاورده. چیز دیگه ای نمیمونه. حالا شما از چیا بدتون میاد، شما چی آزار میده، چون ممکنه یه سری چیزای یونیک و خاصی باشه که مثلا بگید آقا اینو من نمیتونم. یه سری چیزا هم میشد گفت که من نمیتونستم دقیق جا بدم توی این ویدیو و بگم هنوز میتونم یه تایتل یا زیر یه کاتگوری بذارمش. یعنی نمیخواستم فقط 5 تا چیزی که تو گیم اذیت میکنه بذارم، میخواستم 5 تا چیزی بذارم که نزدیک به اون هند هولدینگ یا تو رو احمق فرض میکنه. ولی مثلا میگم یکی از چیزایی که مثلا مهمه تنظیمات دیفالت واسه دیفیکالتی یا همینطوری تمام ستینگ های بازی به صورت دیفالت چه تجربه یا به تو ارائه میدن اگه تغییرشون ندی و چقدر بهتر میشن وقتی که تغییرشون میدی و میبینی چرا دیفالتش اون بود. خیلی افتضاحه. حالا اون شکلی منو چی فرض کردی که تنظیمات دیفالت اون شکلیه؟ یا مثلا تو هیچ وقت نمیتونی درست تشخیص بدی، این خودش باز یه ویدیو جدا میطلبه. نورمال با هارد و برای توه یا نورمال برای توه. نورماله چقدر گولت میزنه؟ واقعا دیفیکالتی نورماله یا به خاطر اینکه میدونن همه معمولا رو نورمال میرن همون ایزیه که هر کسی بتونه بره؟ بدونید حس می‌کردم توی این ویدیو جا نمیگیره که 5 تا چیز یا 6 تا چیزی که مربوط به هند هولدینگه یا مخاطب احمق فرض میکنه و میخواد به هر شکلی که شده، حالا چه تو نریتیو خودش باشه، تو کجا بری کجا نری، هی دستتو میخواد بگیره. سر اسپر زرد کلا مسئله یک سری جا پیچیده میشه و چیزهای مختلفی رو میشه مطرح کرد. این حتما میطلبه که یه ویدیو جداگونه بگیره، ولی نیاز بود که حتما اینجا بهش اشاره کنم. وابستگی به گیم اینا تصمیم‌های مختلفی میتونن بگیرن. یه کاری که میتونن بکنن مثل دیفیکالتی دسته‌بندی داشته باشه برای توتوریال، چه کلیت توتوریال چه جاهایی که اسپر زرد هست و تو رو میخواد هول بده به یک سمت خاصی. میتونه دیتکتیو مود داشته باشه که خودت بزنی اون لحظه ببینی کجا میخوای بری و دست خودت باشه. اوکی من به اندازه کافی این دوربر رو چرخیدم اما هنوز نمیخوام چیزی میس بدم، یه لحظه اون فاز دیتکتیو مود رو میزنم، دوربرم اون چیزی که مهمه واسم پاپ اوت میشه. یک سری چیزا هم که در هر صورت قرار مخفی اونه و اون دیتکتیو مود برش به من نشون نمیده. بهترین مثال این قضیه شاید یه بازی بد باشه، اگه اشتباه نکنم شادو اف د تام رایدر دیگه اسمش. این بازی
فوکسش روی ترورساله، گیم پلیش ترورساله، پازلش بعضی موقع ها ترورساله و میخواد که اون حس ادونچر یا اون شکلی رو برای تو بسازه، مشخصا اونجا اگه تو اسپر زرد داشته باشی یا دائما به من بگی کجا برو کجا نرو، خیلی بده. و دقیقا همون گیم چیکار میکنه؟ همون فاز دیفیکالتی رو داره. اگر تو اون اولش سلکت کنی رو ایزی باشه، نورمال باشه یا رو هارد باشه، تشخیص این که از کجا میتونی بری بالا نمیتونی بری بالا یه مقدار سخت‌تر میشه و مشخصا تجربه مد نظر سازنده یا متفاوت تری رو برات میسازه که دیگه وابسته به خودته. ولی یه موقعی تو یه گیمی فوکس اصلا این نیستش که تو جعبه بشکنی، فوکس روی این نیستش که تو فاینال فانتزی 7 نمیری برای ترورسال، تو فاینال فانتزی 7 نمیری برای کلایمب کردن، پس یه اسپر زرد میذاره و سریع به تو میگه که اینجا باید این کارو بکنی. ولی آیا واقعا کسی سکیرو هم میره واسه کلایمب کردن بازی کنه؟ مشخصا بازی فروم سافر وقتی یه مکانیکی تو خودشون اضافه میکنن، تو باید مطمئن باشی که اون مکانیکی یه جا به کار میاد، چه یه جامپ ساده باشه چه تورنت باشه، و تو میدونی که یک سری جا رو فقط باید با تورنت یا فقط باید با جامپت برسی. سکیرو هم همینه، همون اول به تو میگه بپر و همون اول شکل سنگ‌هایی رو جلو تو میذاره که تو هر موقع اینا رو میبینی میتونی اینا رو کلایم کنی. اوکی، این اون بخش اول قضیه شد. بخش دوم قضیه دیگه بهت نمیگه یک سری جاها هم هنوز میتونی کلایم کنی یا بگیری، اونا رو باید خودت امتحان کنی که متوجه بشی، ولی حداقل طبیعی تره. مثل رنگ زرد تو مخ نیست. رنگ ها تو ویدیو گیم خیلی مهمه، لنگویج آف ویدیو گیم خیلی مهمه. هر رنگ یک چیزی رو نشون میده. گیم های مختلفی بودن که مثلا میگم شوتینگ بوده، بعد برل هم تو خودش داشته و گسوات برل انفجاری بوده، ولی پلیرها تا یه مدت خیلی به خصوص متوجه نمیشدن اون برل انفجاریه و کاری که اون دیزاینرها کردن و برل رو دوباره ریمدل کردن و صرفا قرمزش کردن. همین، اون تو مخ نیست. لنگویج آف ویدیو گیم اون اذیت کننده نیست، حتی شاید واقعی نباشه و تو وقتی به یه برل اونجوری تیر میزنی این اتفاق نیفته، ولی تو رو هول میده به سمت اینکه یه کاری بکنی یا محدودیت های اون دنیا رو بفهمی. حتی وقتی ببینید این خیلی جالبه و مهمه، من اینکه این همه سال دارم گیم میزنم، وقتی میرم توی گیمی و یه برلی میبینم و بهش شوت میکنم، باگ میخوره بر حسب حال شانسی یا هر اتفاقی و منفجر نمیشه، تا آخر گیم من دیگه اون برله استفاده نکردم و دیگه بهشون تیر نزدم، چون اینجوری بودم که اینجا منفجر نمیشه. و نظم توی اون دیزاین، اون ثبات داشتن یک سری جاها خیلی چیزا رو حل میکنه. جدای از این که رنگ‌های مختلف هدف‌های مختلفی دارن و تو رو شاید هول بدن به سمت خاصی تو کانتکست گیم یا حتی اون دنیای واقعی، رنگ زرد خب معمولاً واسه گایدنسه، واسه کمکه. اینجا هم همونه، ولی اینجا یهو تو رو از اون ایمرژن در میاره یا تو مخه. چطور تو مخه؟ بذار بهتون بگم. بحث حتی فقط رنگ و اسپر زرد نیست. مثل سی اس گو که میمدن میگفتن آقا کی مرحله تروریستیه، کی وقت اینو داشته که بیا اینجا اسپر بزنه، از این ور برو ای. اصلا تروریستا چرا باید جای خوشو لو بدن یا چرا انقدر احمقانه این کارو میکنن؟ اگر به نظر من میان میگن گیم های قدیمی ایمرژن رو نمیشکست، ولی هنوز تو میدیدی که مثلا میگم رزیدنت ایول 4 قدیمی مقایسه کنی با جدیده، نور و لایتینگ اون آبجکت هایی که تو میتونستی بهشون صدر بزنی یا مثلا اینتراکت داشته یا توشون آیتم بود، کامل فرق میکرد. یه سری جا درخشان میشد، مثلا اون نور دورش هی چیز میکرد و یه نور لیزری طوری هم میمد تازه روش، تو هیچ جوره اینو میس نمیدادی. ولی چرا این خیلیا میگن نه اون موقعی من از ایمرژن در نمیورد؟ یه چیزی که معلومه ویدیو گیمیه و توی اون دنیا نیست. یک سری جاها این بهونه خوبی میدونمش، بعضی جاها به نظرم اوکیه. حتی مثلا توی فاینال فانتزی 7 یه مثال دیگه ای که میتونم بزنم، یک سری جاها آیکون مشخصا آیکون علامت تعجب بالای انمیه و توی هیچ حسی نداری، یا یه سری آیکونا هست میگه بیا اینجا وایسا از این نردبونه میتونی بری بالا، یا اینجا اگر روی این آیکون رد شی کاراکتر جامپ میزنه، چون بیسیکلی تو جامپ نداری توی گیم و اونا اذیتت نمیکنه چون یه چیز ویدیو گیمیه معلومه. ولی یهو اون اسپر زرد از یعنی چه اینجوری که خب کی رو اینا اسپر زرد پاچیده، like what the fuck is going on. یک سری جاها قابل درکه، یعنی میفهمم کجا قابل دفاعه، کجا تو مخه، تو کدوم بازی‌ها اصلا باعث اون تداخله یا تناقضه میشه. مثلا جلوتر گفتم توی بازی خاصی فوکس ترورسال نیست، فوکس این نیست که تو جعبه بشکنی، تجربه مد نظری که قراره برای تو بسازه و اون چیزی که تو اصلا به خاطرش میری سراغ اون بازی،
اون چیزی نیست. پس اونو میذاره دم دستت، میگه راحت اینا رو بزن، اون چیز دیگر رو من اونجا اون چالش رو بهت میدم، اون چیزی که میخوای رو بهت میدم. ولی بعضی جاها خیلی احمقانه به نظر میاد. مثلا باز دوباره توی فاینال فانتزی 7 یا یک سری گیم‌های دیگه نیاز نیست من گیمی اسم ببرم و هر گیمی که اسم میبرم به خصوص باهاش مشکل ندارم یا بد نیست، صرفا یک سری جاها میشه ازشون کمک گرفت برای بحثی که دارم میکنم. تو میبینی که این کاراکتر پرواز میکنه، یه جامپ میزنه 20 متر میپره، ولی somehow یه کانتینر چیه جلوش هست، نمیتونه بپره دستشو بگیره بره اونورش. من اونجا یهو باید پازل حل کنم و برای جامپ زدنم نمیتونه جامپ بزنه، باید یه چوب یهو بردارم اون چوب رو بزنم رو اون راه بره و حل اصلا ممکنه بیفته. جامپ. برای همین گفتم اسپر زرد رو گوشم آخر، چون خیلی پیچیده میشه خیلی جاها و شاخه به شاخه است به نظرم. هرچند یه درخته که شاخه های زیادی داره و همه اینا به هم وصل میشن، که مثلا میگم یه جاهایی تو میتونی بگی حتی همون فاز اسپر زرد رو داره دیگه. کاری که کاراکترت میکنه یا توی داستان تو میتونی انجام بدی، توی کاتسین کاراکترت میتونه انجام بده، تناقض داره با چیزی که توی گیم پلی هست. تو گیم پلی همه رو وان شات میکنی، داری مثل خر میدوی، ولی توی کاتسین کاراکترت میلنگه، تیر پیدا نمیکنه، همه چی خیلی حساس تره. خب اونم تو رو از ایمرژن در میاره دیگه، اونم تو رو از ایمرژن در نمیاره. یک سری جاها یک سری چیزای این شکلی هستش که به هم جلقه میخورن، ولی فعلا بذارید بحثمو بیشتر نگه دارم سمت اون اسپر زرد. خلاصه که آره سر این قضیه اسپر زرده، حتی اگه میتونیم بگیم اوکی یه نفر میره و همونم واسش مهمه، ساده ترین چیز همون آپشن است. شاید آپشن باشه ها، ولی چون من 90% موقع خودم حداقل دست نمیزنم به آپشن ها، پس چه بهتر که همون اول گیم به تو بگه که آقا هینت میخوای داشته باشه یا نداشته باشه، چقدر هینت میخوای، این اسپر زردا میخوای چه شکلی باشن، اصلا میخوای هوشمندانه باشه مثلا گاداوار باشه که انگار یه سری علامت های نورس توریه، یا حتی اگه اونطوری هم میخوای باشه بازم میخوای رنگشو خودت عوض کنی، هر رنگی میخوای بکن، به من چه، هر رنگی که چش تو رو کمتر اذیت میکنه. ولی من اون آپشن رو حداقل بهت میدم. اکسسیبیلیتی چیز بدی نیست توی ویدیو گیم ها، میگم یه موقعی اون چطوریش مهمه. بعضی گیم ها اپروچی که دارن نسبت به این قضیه خیلی افتضاحه. بین گیمایی که من بازی کردم یا چیزایی که الان دارم میگم، پافشاری روی هیچ کدوم از حرفام رتبه بندی یا اینکه حتما اینه نیست. به موقعش سعی میکنم اگه چیزی شد یه ویدیو مجزا درست کنم حتما، چون کلن هم جای بحث بیشتری داره. گیم های قدیمی چطور این کارو میکردن، گیم های جدید چطور این کارو میکنن، هر کدوم از اینا چه دسته‌بندی با خودشون میارن یا توش قرار میگیرن، توجیه های مختلفی برای هر کدوم هست. چطور میشه دفاع کرد، چطور میشه زد، آیا واقعا میشه زد. جلوتر گفتم هر گیم ممکنه راه حلش اصلا چیز دیگه ای باشه و مشکل از جای دیگه ای هستن، فقط صرف اسپری زرد نیست. چون اگه بحث بریک ایمرژن باشه، خب اوکی گفتم گیم قدیمی هم اون بریک ایمرژن رو داشت، چی شد پس؟ به شکل‌های مختلفی این یه بحث به خصوص رو میشه برد جلو، ولی چیزی از این کم نمیشد که این مسئله هند هولدینگ، یلو پینت به خصوص تو مخه آزاردهنده میتونه باشه خیلی جاها و میتونی با تنبلی کمتری و بیشتر تستر داشتن و یه سری چیزا این قضیه رو حل کنی. یه موقع‌های گند از خودته میندازی تقصیر گیمر، که الان کلا این شکلی شده است. چندین سال هر میدیوم هر کاری میخواد بکنه در جا میندازه تقصیر مخاطب و میگه خودتون اینجورید، ما برای همین داریم اینو بهتون تحویل میدیم. نه. و جلوتر راجع به این لنگویج آف دی گیم صحبت کردم. یک سری چیزا مثل همین برل قرمز شاید کلیشه‌ای باشه، ولی کلیشه‌ای که میتونه افکتیو باشه. حداقل تروپ ها همیشه بد نیستن، این خیلی مهمه. کلیشه ها همیشه بد نیستن. ما گیمرها چیزایی رو میفهمیم که بقیه نمیفهمن، یا بقیه پلیرها جور دیگه اینتراکت میکنن که ما نمیفهمیم، یا کلا میدونید همه رو نمیشه با یه چوب زد و این دونستنش خیلی مهمه. مثلا میگم بهتون پیشنهاد میکنم ویدیو رازبوتن رو سر این قضیه ببینید. What is Doom like for a non-gamer مثلا، و زنشو میاره میگه بیا تو دوم بازی کن، میاد لسافاز بازی کن. لسافاز که بازی میکنه اینطوری که خب اونور خالیه، اونور هیچ کی نیست، نه زامبی هست، هیچی نیست، چرا ما فرار نکنیم اونور؟ چرا راه من بسته است؟ خب چرا همه دارن فرار میکنن اونور و اونور شلوغه، چرا من نرم اینور؟ هیچ زامبی هم که نمیاد. و یه سری صحبتش منطقیه. به نظر کارگر من دسته قوی داره، چرا رو ساختمونا نمیره بالا؟ یه سری سوالایی مطرح میکرد که من اینجوری بودم که چرا ذهن من اینا رو نمیپرسید، و دیدم که شت انقدر من گیم زدم که یک سری جاها ذهنم اون شکلی اتفاقا محدود شده، یک سری جا
محدودیت‌های اکثر ویدیو گیم ها رو میدونم و برای همین باعث میشه که یه ویدیو گیمی میاد که دسترسی به من زیاد میده یا هر فکری میکنی میتونی همون کار انجام بدی، کلی چیز میس میدم، به خاطر اینکه یک سری جا ذهنمون محدود شده توی اون شکل ویدیو گیمی و یک سری جا در جا ما تشخیص میدیم که چی کار کنیم چی کار نمیشه کرد یا این حرفا و اون دنیا رو خوب از همون اول احتمالاً میشناسیم که چی توش محدوده، چی کار میشه کرد چی کار نمیشه کرد و وقتی میخواد به ما یاد بده احمقانه به نظر بیاد، ولی واسه اون مخاطب کژوالی که اصلا با گیم هیچ وقت چیز نبوده کاملا یه شکل دیگه است اون تجربه. و این که ما حتما به عنوان گیمر یک سری چیزا سریعتر تشخیص میدیم اون زرنگ بودنمون نیست. میگم مسئله فقط پازل نیست یا اینجا حتما فقط اسپرزر اون چیزایی که میشه باشه اینتراکت کرد یا نمیشه کرد، اینه که ما از اول میدونستیم اون محدودیت های یه سری جاها چیه و سریعتر نسبت بهشون واکنششون میدیم یا بهشون عادت کردیم و یه جایی حس میکنم خودمونم یا حداقل خود من این شکلیم یه چیزی امتحان میکنم میبینم میشه اینجوری که چرا تو گیم‌های دیگه همچین چیزی نمیشد و یه سری جا خب مشخصا دیولپر باید تشخیص بده که تو رو به کدوم سمتی هول بده یا چطور بهت بفهمونه دنیاش چقدر محدوده یا چقدر دستتو باز میذاره و چقدر خوب و با نظم و ثبات این کارو میکنه. حالا جلوتر راجع به نظم و ثبات صحبت کردم. من اینو قبلا بارها گفتم، احتمالاً واسهتون عجیب میبود این حرفا که شنیدید از من که خب چرا تو این ویدیو نگفت که مشکل فقط اسپر زرد نیست، اون نظمه، اون دیزاینی، فقط یعنی اون مشکل ریالیستیک بودنه هم حتی نیست. مشکل اینه که تو نردبون رو یهو میای مثلا مثال میزنم داری اوتو جنریت میکنی 5 تاشو من میبینم ازش بالا نمیتونم برم، اون یه دونه ای که تو اسپر زرد پاچیدی و من میتونم برم بالا، هر نردبونی که تو جلوی من میذاری من باید ازش بتونم برم بالا و وقتی این اجازه رو بهم بدی دیگه نیازی به اسپر زرد نداری. من میدونم که نردبون ببینم از اینجا میتونم برم بالا. بالدرز گیت 3 دیولپراش گفته بودن ما یه بخش خاصی یه مکانیکی گذاشته بودیم که تو میتونی مرده رو زنده کنی. ممکنه اشتباه کنم چون بازی نکردم و اینو ترنم به من گفته. تو مرده رو میتونی زنده کنی و ما اینطوری بودیم که اگه فقط این یه بخش باشه، اگه اون پلیر به ذهنش رسید یه جا دیگه بخواد همش کاری بکنه چی؟ پس اومدیم این مکانیکو به جای که حذف کنیم کل گیم همه جا گذاشتیم. اون ثبات هم یک سری جاها خراب میکنه که تو نمیدونی چطوری مثلا یه راه حل درست داشته باشی، در جا با اسپر زرد حلش میکنی، آخرش هم میذاری تقصیر خودمون یا میگی خب آقا ما باید بهتون نشون بدیم که محدودیتمون چیه دیگه. نه، به خاطر گرافیک فیدلیتی و اینکه انقدر چیزها ریالیستیک شدن که تو نمیتونی تشخیص بدی یا یه سری چیزا رو پیدا کنی. نه، تو گیم های قدیمی زمان پلی استیشن 2 هم تو یه موقعی نمیتونی تشخیص بدی، اصلا معلوم نبود انوایرمنت ها، چه موقعی که پری رندر بودن چه موقعی که پری رندر نبودن و استایل آرتستایل مخصوص خودش داشت. من تو این رو که من چی رو میتونم بردارم چی رو نمیتونم بردارم. کلا بحث مهم و طولانیه. بازم میگم بر همین گذاشتم آخرش که اگه کسی خواست راحت بگه که یلو پینت دیگه من ویدیو رو میبندم، ولی اگه کسی خواست بمونه و این حرفا رو بشنوه و ترجیح میدم بمونه واسه یه ویدیو دیگه. دارم نگاه میکنم به نظر چیز دیگه ای نمیمونه که من حالا بخوام بهش اشاره کنم. حالتها و سناریوهای خیلی مختلفی هستا، من همشون رو نگفتم، قطعا همشون رو الان به ذهنم نمیرسه. اگه بگیم اون بازی پلی تستر داره، پلی تستر میخواد اسمارت باشه و اون لول رو دور بزنه چی؟ اون تجربه مد نظر به دست نیاره یا بخواد گی لول یه شکل دیگه بازی کنه، دیولپر باید چطوری جلوشو بگیره؟ اگه خودشو به احمقی بزنه دیو باید چیکار کنه؟ تصمیم‌های پیچیده‌ای دخیله. به همین راحتی نیستش که بد. آره تنبلی هست خیلی جاها، یعنی خوب انجام نمیدن ها، ولی میگم اگه مثلا قابل دفاع باشه چرا قابل دفاعه. یه موقع هایی الان به گالو و رگناروک هم میرسم، بعضی موقع پلیر صرفا تاکسیکه و کمک کردن بهش همه جور اذیتش میکنه و از این لذت نمیبره که همراهش بهش کمک کنه. ولی نکته اینه اجرای این قضیه ظرافت میخواد و به حرف من گوشه همیشه مثل احمق باهات برخورد میشه یا اصلا اینطوری باهات برخورد میشه که موقعیت و حل یه چیزی رو سریع دستت بگیره. اصلا میخواد این حس رو برای تو بسازه گالو و رگناروک که تو فکر کنی اوکی من یه کامپنین دارم، این آدمم احمق نیست. خب اولا که چطور بهش میتونم بگم منو کمک نکن یا کمک بکن و به نسبت اون چه واکنشی به کاراکتر من داره، اصلا کاراکتر من اون شکلی هست یا نیست. اگه میاد به من مثلا کمک میکنه تو 5 ثانیه اول کمک میکنه، چه جوری کمک میکنه، من این حس رو ازش میگیرم که تو میدونی تو داری چیکار میکنی. آیا من نیم ساعت گیر کردم بعد تو یهو پیدا میکنی به من میگی و من خوشحال میشم که بهم گفتی اینا. 20 تا سناریو مختلف هست و الان میگم ممکنه یه سری چیزا رو جا بندازم، ولی در نهایت حسی که گادآوار رگناروک درست کرد ما میدونیم این نبود که تو حس کنی کامپنین داری و اونم عقل داره، اونم میبینه کمکت میکنه. این بود که کاملا به
تویی که پشت دستگاه نشستی داره فریاد میزنه که اونجاست و فرصت هم حتی بهت نمیدم که فکر کنی یا چیکار کنی چیکار نکنی. و میگم اجراش ظرافت میخواد، کمک تو کردی، بعد یهو بعضیاشو اینطوری میکنن you did a good job, you did it, yeah baby تو چقدر زرنگی, good job Kratos. What is going on؟ و آره کلا این بخش اسفر زرده یه مقدار طولانی شد، یه مقدار سخت بود چجوری هندلش کنم، چون یه سری چیزا بود که نیاز بود بگم کجاها چقدر بده، کجاها قابل درکه، کدوم گیم‌ها اسمارتر انجامش میدن. خودش یه ویدیو جدا واقعا میطلبه، یه ویدیو مثلا طولانی 2 ساعته که بیاید کامل مقایسه کنی و یک سری بهونه‌هایی من شنیدم که بگی آقا حرف نزن این گیم هست اینجوری انجام بده، like listen this is wrong. حالا من نشمردم، حس میکنم نمیدونم چرا 6 تا چیز گفتم یا 4 تا چیز گفتم، انگار یه دونه کم گفتم یه دونه زیاد گفتم. حالا ولی این بود از این ویدیو. اگه تا اینجا دیدید و اون چیزی که اول ویدیو گفتم یادتون رفته تکرار میکنم، حالا امیدوارم این تو مختون نره. اگر که موضوع خاصی مد نظرتون هست که من میتونم ویدیوشو درست کنم یا چیز یونیکی خاصیه که توی اون توییتایی که بهتون نشون داده بودم تمام چیزایی بود که بچه‌ها اشاره کرده بودن، حالا ممکنه یه سری چیزا به ذهن من رسیده باشه ولی مثلا هنوز اونجا مطرح نکرده باشم، چیزی بود بگید، احتمالاً که درست کنم این چند وقت. حالا شاید مثلا الان شاید باز دوباره بره 2 ماه دیگه ولی درست میکنم، چون به نظرم چیزای ریز قابل توجه و با اهمیتیه که اگه ما راجع بهشون بیشتر متوجه بشیم، دانش بیشتری داشته باشیم، یه سری جا تو پاچمون نمیره یا خودمون کمتر اذیت میشیم، یا میگیم آقا اگه میخوای مخاطب کژوال گیمر جای جذب کنی بهونه نیار، این چیزی که داری میگی چرت، همین چیز دیگه نمونه. دمتون گرم که ویدیو رو تماشا کردید و شب و روزگار خوش. توی